اوه چی کوي ولی لاس نه نیسي اترشون کوي خو خیر ده حالا ببخشید چطور شدی؟ ببخشید بچه شده چطور شد یکت؟ هوای دانم پرید سرت اینه نه چیزی گپ نیست خب برو خوب است او دانم پاک از شربت خوردی سلام دوستای عزیز به کمره مخفی خوش آمدین دوستا امروز دمی سایه کارتینو هستم و خواستم امروی هموطنا شوخی کنم یک بوتل هم اینجا پیشم است سوژه را براتون قدر افشانه میکنم یکی چگونه جالب است و دیدنی شما بیننده باشین مرا تعقیب کنین دوستای عزیز لایک سابسکرایب یادتان نره دیگه برنامه را همیشه شیر کنید دوستای عزیز من زیاد زحمت میکشم براتون تا یک چند دقیقه شما را بخندانم دیگه مرا تعقیب کنین ببینیم که چی میشه ببخشید چطور شدی؟ ها؟ بتو دسمال ها؟ ببخشید بچه شده چطور شد یکت خیر دیگه من پاک کنم پاک کنم برات خیر دیگه نسایی که یه نه اوه چی کوي ولی لاس نه نیسي اترشون کوي خو خیر ده حالا نو خو احتیاط کوه غلطی وشو داسې کار څوک کوي دا وګوره مخ دې ټول مردار خیر ده زه صفا نه دې صفا کوي نو داسې کار څوک کوي خو خیر ده نه خیر ده ماکس واچوه یو بل دسمال ونیسه خو داسې ناروغه یم دغسې هوا خرابه خو یو ماکس واچوه ښایي څنګه وکړم خو راغلو همداسې یو نو خو یو ماکس واچوه دا خو مریض یې نور خلکو ته مریضي رسوي نه څنګه مریضي نه رسوي رسوي وروره داسې مه کوه ماکس واچوه وروره خو راشه چې صفا نه مې پاکوه لاس دې لرې ګلاس مه راوړه وایي ولې صفا کوي دومره ولې جنجال کوي نو خو تا کار تا د کولو ده چې دې کوي ما خو نه وکړ خوا ته به ببخشید والا ببخشید نشه فکر من نشید خفه خو نشدی پاک کنم برات نه بیادر ها خب چطور هستی؟ خیر چرا خدا چپ کردی؟ چیه؟ از رای تو چرا چپ کردی؟ تو خدا او روان بودی خب پرید دارید پریده ببخشید خفه خو نشدی سر زدم دیگه حالا نداشتم دستمالم نداشتم دستمالم نه خیلی دیگه خانه تا باد خو خیرت تو خو اگر چطور شدی کده می پاک کن مشکل نداره خب خب خیلی چه ماکس ماکس حالا خو نداشتم پیسه که بخرم ما برات بخرم نه خدا یارت خیلی ببخشید خب پرید ببخشید فرید اجوی خیر ببخشید بیادر بتم تا دستمال بیا اینجا یا نه اخسا گرفته بودم من گفتم خوب شد نپرید اگر نه این دریت میزدم اخسا میزدم سوخت تکی
ببخشی بیادر، بسیار ببخشی، افهم میخواهی. شتل خونه شدی؟ خوب شد ماست داشتی که در دماغت نپرید. از خزدم خفه خونه شدی؟ چتل شدی؟ Oh no! ها؟ چتال نشدم برای تا این فکر تاویگی. ها؟ گفتم نه چتال نشدم که این فکر تاویگی. حال پرید تا جانت؟ تو نپری. ببخشی چتل شدی؟ ببخشی بیادر، چتل شدی؟ ها؟ نیست گفت نیست. ببخشی بسیار زیاد. نیست گفت. هوای دانم پرید سرت اینه. نیست گفت نیست. خب برو خوب است، او دانم پاک از شربت خوردی. او نشی. قربانی ها؟ سومالا. صفا و بو. ها؟ جورینو. برای درازا چه او چیکار؟ جاد. سلام. ها شوخی میکردیم که شوخی میکردیم اینجا و پاک بوده که اون کمره شوخی میکردیم که خب شوخی میکردیم که او پاک بوده خب شوخی میکردیم که اینجا او بوده